سلام و صبح بخیر خدمت تمامی دوستانی عزیز و همکاران گرامی. می‌خوایم یه دوره زبان انگلیسی رو شروع کنیم با هم دیگه که انشالله بتونیم زبانمون رو تقویت کنیم. برای این کار باید از آغاز شروع کنیم که اومدیم اینجا. من چند تا استوری کردم، یه قسمت های شروعی زبانی انگلیسی و گرامرشو میخوام از رو این براتون بگم. بعد این انشالله همینجوری ویدئوهامون ادامه داره و با هم دیگه پیش میریم تا که بتونیم زبان خودمون رو تقویت کنیم. انشالله از این به بعد یه برنامه خاصی داریم برای ارتقای زبان انگلیسیمون با شما دوستان عزیز. اولتر از همه میخوایم زبان رو توضیح بدیم که زبان چیست. اصلا میخوایم یه زبانی یاد بگیریم، باید بفهمیم ماهیت زبان. قسمی که تو این صفحه نوشتم، زبان چیست؟ زبان وسیله افهام و تفهیم، یعنی فهمیدن و فهماندن است. زبان وسیله که یه کاری اگه داشته باشی از یکی میپرسی بهت میگه و تو هم بهش توضیح میدی، یعنی با هم دیگه معاملات روزمره‌مون رو میگذرونیم به وسیله این زبان. و زبانم در جهان امروزه بیش از 3000 تا وجود داره، بیشتر از اینا. و از این جمله تنها 6 زبان تانسته که تو سطح بین الملل به رسمیت شناخته بشه و افراد بیشتری باهاش صحبت کنن و نفوذ بیشتری تو جهان داره که هر کسی این زبان رو بتونه یاد بگیره و یا بلد باشه میتونه خیلی از مشکلاتش رو حل کنه. از جمله این زبان ها انگلیسی، روسی، عربی، چینی، فرانسوی، اسپانیایی است که مهمترینشون حالا زبان انگلیسی گفته میشه، چون تو تمامی کشورهایی که در نظر بگیرید من حیث زبان دوم یا زبان اولی رسمی شناخته میشه و باهاش مردم صحبت میکنن. زبان انگلیسی از جمله زبانهای بین المللی بوده که امروز به نام زبان صنعت و تکنیک یاد میگردد. زبان کامپیوتر، زبان گوشی، زبان برنامه نویسی ها، همشون زبان انگلیسی هست. انگلیسی زبانی رسمی 57 کشور در جهان است، یعنی بیش از 320 میلیون نفر انگلیسی رو من حیث زبانی مادریشان صحبت میکنن. حالا مطمئناً بیشتر از 320 میلیون نفر زبانی اصلیشون نیست، زبانی مادریشون نیست که به انگلیسی دارن صحبت میکنن. و انشالله ما با هم دیگه جلو میریم و این زبان رو یاد میگیریم و میتونیم خیلی از مشکلات خودمون رو توی کارهای روزمره و یا حتی اگه نیاز باشه به جای سفر کنیم میتونیم خودمون مشکلات خودمون رو حل کنیم. شاد و پیروز باشید. صبحی پر از شادی، روزی پر از شادی، روزی پر از عشق و الطفت داشته باشید. به امید دیداری مجدد دوستان عزیز. البته اینم باید بگم اگه دوستا یا رفیقایتون هستن که علاقه به یادگیری زبان انگلیسی دارن میتونین تو این پیش تگشون کنین و بهشون پیشنهاد بدین تا اینکه بیان اونام با ما یاد بگیرن. پیروز و موفق باشید.